تو این ویدیو فهرست 9 تا از مکان‌های مخفی برتر جهان رو برای شما میخوام معرفی کنم که بیشتر مردم از اون بیخبرن و فقط تعداد بسیار محدودی از مردم به اون دسترسی دارن. برخی از این مکان‌ها فقط برای ثروتمندان محفوظه، برخی دیگر برای زندانیان و مکان‌هایی وجود داره که در باطن خود اسرار بسیار شگفت‌انگیزی رو از سیاره زمین نگه می‌داره. اگه دیوونه اینجور موضوعات اسرارآمیز هستی به توصیه می‌کنم بچسبی به همین چنل. لازم نیست با خودت بگی چرا، چون تو این چنل من مطالبی رو میذارم که تا حالا نشنیدین و از منابع معتبر گرفته شده. حالا اگه آماده این با من محمد کریمی تا آخر ویدیو همراه باشین. ملکه الیزابت دوم در چندین اتاق در بخش شرقی طبقه دوم کاخ باکینگهام زندگی میکنه. این مجموعه فقط از طریق درهای مخفی قابل دسترسیه که فقط تعداد محدودی از اشخاص در کاخ از اون خبر دارن. کارمندان روابط عمومی این کاخ هرگز در مورد مشخصات یا محتوای اتاقهای سلطنتی صحبت نمی‌کنند. اگرچه چندین تور عمومی در کاخ باکینگهام انجام شده، ولی به طور کلی دسترسی عمومی به اتاق پادشاه و ملکه مجاز نیست. در سال 1982 فردی به نام مایکل فاگان با نقض موارد امنیتی وارد کاخ باکینگهام شد و از آنجا به اتاق ملکه رسید. طبق توضیحات وی، ملکه در یک اتاق 5 در 4 متری تنهایی روی تخت کوچیک 2 نفره خوابیده بود. وی پس از گذراندن 10 دقیقه در داخل اتاق با ملکه صحبت کرد. ملکه با افسران امنیتی تماس گرفت، اما مایکل فاگان قبل از بیرون آمدن از اتاق موفق به چشیدن شراب پادشاهی شد. چنگیزخان در یک قبیله کوچیک بزرگ شد. سپس اون قبیله رو به یک امپراتوری بزرگ تبدیل کرد و یکی از بزرگترین فرماندهان نظامی دنیا لقب گرفت. علیرغم شهرت چنگیزخان مغول، وی طبق سنت مغول در مکانی نامعلوم دفن شد. برخی اسطوره‌ها میگن که 800 سرباز در مراسم خاکسپاری وی 2000 نفر رو قتل عام کردند و سپس خودکشی کردند. محل دفن چنگیزخان توسط اسب‌های زیادی پایکوب شد و سپس بر روی آن درخت‌های زیادی کاشته شد و سرانجام اینکه یک رودخانه بزرگ به سمت اون مکان منحرف شد تا مکان قبر برای همیشه ناپدید بشه. به تازگی دکتر آلبرت از دانشگاه کالیفرنیا تیمی رو با 10,000 داوطلب هدایت کرد تا در فضای به مساحت 2300 مایل مربع جستجو کنند تا مقبره چنگیزخان رو پیدا کنند. بیش از 84,000 عکس‌های هوایی با استفاده از هواپیماهای بدون سرنشین بر فراز یک منطقه احتمالی در کنار کوه برخان مغولستان گرفته شد و مورد تجزیه و تحلیل قرار گرفت. دکتر آلبرت معتقده که به زودی مکان قبر چنگیزخان رو پیدا خواهد کرد. جمجمه و استخوان‌ها نام یک انجمن مخفیه که در سال 1832 در دانشگاه ییل در ایالات متحده تأسیس شد. مقر این سازمان به عنوان گور شناخته میشه، زیرا پدر بزرگ رئیس جمهور جورج دبلیو بوش در سال 1918 قبر جرونیمو سرخپوست مبارزی که برای مردمش سمبل شجاعت بود رو نبش کرد و جمجمه و استخوان‌های وی رو دزدید و در داخل دفتر انجمن قرار داد. مهمترین شخصیت‌های سیاسی جهان از این سازمان آمدند و ثروت خانواده‌های قدرتمندی مانند خانواده‌های کارنگی، راکفلر و فورد را کنترل می‌کند. برخی از اعضای آن همچنین به CIA و همچنین مهمترین مؤسسات حقوقی در ایالات متحده پیوستند. امروزه بیش از 800 عضو محفل مخفی جمجمه و استخوان هستند که هدف اونها اینه که تعداد اعضای اون رو در مراکز حساس در سراسر جهان به کار بگمارند. طبق آموزه‌های این سازمان، هیچ یک از اعضای اون مجاز نیستند که اتفاقی را که در داخل گور رخ میده برای کسی برملا کنند. آندرس شلتر، خزانه‌دار آلمانی، این اتاق گنج رو طراحی و پنل‌هایی از بهترین کهربا و طلا رو روی دیوارهای اون نصب کرد و در کاخ شارلاتنبورگ در پروس بین سالهای 1701 تا 1709 ساخته شد. در سال 1716 فریدریش ویلهلم این اتاق رو به تزار پیتر امپراتور روسیه برای تامین اتحاد خود با روس‌ها علیه سوئد اهدا کرد.
اتاق به کاخ زمستانی در سن پترزبورگ و سپس به کاخ کاترین در همون شهر منتقل شد، جایی که توسط صنعتگران آلمانی و روسی گسترش یافت. این اتاق حاوی 5440 کیلوگرم کهربا بود و به طول 17 متر نیز می‌رسید. در سال 1941 آلمانی‌ها این اتاق رو پیدا و تفکیک کردند و در نزدیکی ساحل بالتیک منتقلش کردند. بر اساس اظهارات رسمی، تالار کهربا بر اثر جنگ جهانی دوم توسط بمباران متفقین نابود شده. اما شواهدی وجود داره که نشون میده این اتاق در زمان جنگ به خارج از شهر منتقل شده و همراه با گنج‌های نازی‌ها پنهان شده. این اتاق و گنجینه‌های اون در حال حاضر 170 میلیون دلار ارزش داره. دانشمندان تا به امروز در حال جستجوی این اتاق هستند. در سال 1997 پلیس آلمان از کشف یکی از تابلوهای اتاق کهربا خبر داد. بسیار از محققان بر این باورند که اتاق توسط نازی‌ها در شبکه‌ای از تونل‌ها در زیر یکی از شهرهای آلمان پنهان شده. میدونستین جهان روزانه بیش از 2 میلیارد بطری کوکاکولا در 200 کشور جهان مصرف میکنن؟ طبق یک مطالعه جدید کوکاکولا گرانترین برند نوشیدنی جهانه و دستور اصلی تهیه اون یکی از مهمترین اسرار تجاری تمام دورانه. در سال 1886 ترکیب اصلی کوکاکولا توسط جان اسمیت پمبرتون مخترع نوشیدنی کولا فاش شد. این دستورالعمل توسط پسر آسا کندلر نوشته شد و پس از فروش شرکت در سال 1919 در یک صندوق اعتماد در بانک گارانتی در نیویورک قرار گرفت. شرکت کوکاکولا این دستور تهیه را در سال 1925 به آتلانتا منتقل کرد و تا سال 2011 در سن تراست بانک باقی موند. امروز دستور پنهان در موزه کوکاکولا در گاف صندوق نگهداری میشه. اما بازدیدکنندگان نمیتونن سند اصلی رو که توسط پسر آسا کندلر در سال 1919 نوشته شده ببینن. این یک جعبه سیاه درون صندوق اماناته. در ایالات ماساچوست ایالات متحده به طور خاص در بوستون، منطقه‌ای که به اون کوه آهنی گفته میشه، یکی از مخفی ترین و محافظه شده ترین مخازن جهانه و داده‌های اطلاعاتی بانک‌های بزرگ و اسناد محرمانه از جمله 27 میلیون عکس، نسخه اصلی آهنگ‌های الویس پرسلی و سیناترا و حتی مدارک متعلق به بیل گیتس رو در آنجا نگهداری می‌کنند. این معدن بیش از 2700 نفر کارمند داره و در 22 طبقه زیر سطح زمین در زمین به مساحت 167,000 جریب واقع شده. کارشناسان خاطر نشان میکنن که این معدن میتونه به مدت 5000 سال مقاومت و چندین انفجار هسته‌ای رو تحمل کنه. پمپ‌های بزرگ آب زیرزمینی در اطراف معدن پمپاژ میشن تا بخش‌های مختلف آنجا در دمای مناسب نگهداری بشه. جزیره سنتینل شمالی توسط جنگل‌های بسیار متراکم پوشیده شده و بین میانمار و اندونزیه. بومیان کاملا بسته هستن و اجازه نمیدن کسی به جزیره اونها نزدیک بشه. هزاران ساله که این اتفاق افتاده و به همین دلیل میگن سنتیلی‌ها آخرین مردم روی زمین هستن که تحت تاثیر تمدن قرار نگرفتن. مارکوپولو ساکنان این جزیره رو بسیار تهاجمی توصیف کرد، به طوری که هر کسی رو که دستگیر می‌کردن می‌خوردن. در سال 1991 باندید مدیر گروه علوم انسانی هند با ساکنان این جزیره پیمان صلحی رو امضا کرد. با این حال اونها به زودی این پیمان رو شکستن و به هر کسی که به جزیرهشون نزدیک میشد حمله میکردن. بنابراین دولت هند اعلام کرد که این جزیره یک منطقه ممنوع است و نزدیک شدن به شمالی اون هم غیر قانونیه. بایگانی مخفی واتیکان در شهر واتیکان واقع شده و شامل صدها سند مهم و محرمانه از جمله کتاب مقدس و مجموعه‌ای از اسناد و کتاب‌های دیگره. این بایگانی مخفی شامل یک ردیف طولانی از برگه‌های متعلق به ایالت‌ها، مکاتبات، حساب کتاب‌ها و بسیاری از اسناد دیگری که کلیسا طی قرن‌ها حفظ کرده.
در قرن 17 میلادی این بایگانی به دستور پاپ پنجم ساخته و سپس بایگانی مخفی برداشته شد و تا اواخر قرن 19 هنگامی که توسط پاپ لئو افتتاح شد در یک مکان بسته در واتیکان باقی ماند. هیچ کس اجازه دسترسی به محفظه بایگانی را نداره و کاملا بسته است مگر اینکه در موارد استثنایی باز بشه. زندان ADX فلورنس در ایالات متحده به عنوان نسخه واقعی جهنم شناخته میشه. این زندان از سوی اداره فدرالی زندان‌ها کاملا محرمانه است و هیچ کسی مجاز به صحبت درباره اون نیست. استفاده از انواع دوربین‌ها در سراسر زندان ممنوعه. این زندان به خطرناکترین و بدترین زندانیان جهان اختصاص یافته که بیشتر اونها در جنایت تروریستی، بمبگذاری و خیلی چیزها دست داشتن. هیچ اختلاف بین زندانیان وجود نداره. سلول‌های زندان دارای یک دوش و توالت، یک میز کوچیک، یک تخت سیمانی و تنها یک پنجره 4 اینچیه. خلاصه این که فلورانس یک سلول انفرادی بزرگه که فقط در طول 20 سال در این زندان 7 زندانی اقدام به خودکشی کردن و هیچ کس نتونسته که از اونجا فرار کنه.